کلاس بعد از بارندگی کلاس آقای قربانی. آروم آقای قربانی چه خبری؟ موشی رفتی؟ چی اومده؟ چی اومده؟ سلام نمردی نه حالا؟ ها؟ چه؟ ملیسابی؟ آراز بیا چه خیلی؟ تراشه خیلی؟ تراشه نه بسو یعنی دنی؟ آراز نیستی تراش دی و پاک نخه چی برومت؟ بینه بجه؟ منم کوری زورمش کوره دیرمش یه خش نه؟ آها یه خش؟ پایانه یه دست بزنیم واسه چطور؟ من نگفتم هر وقت یه چیزی بهتون میدم یا من میدم یا یکی دیگه میده تشکر کنین ازش تشکر کن سه دهنک چطوره؟ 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 نه بازی کنه لیمو تماشاچیه میزان مسابقات دارن و حالا نفرات برنده هم زبای زیدا میشه. حالا هر تیمی هم یک معلم سرمربی داره. حالا منم مربی یکی از تیمام که تیم بعدی بازی دارم. امیدوارم که برنده بشیم. واقعا از با حسابی هم ابوالفضل هم سرمربی تیم حریف داره. آقای قربانی پنبهش این باقی کن مردم این روستا علاقه زیادی به فوتبال دارن و حتی الان که نگاه میکنم زبانهای این منطقه باید دیدن این مسابقات اومدن اینجا و دارن تیمشون رو تشویق میکنن. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشیم. حالا من به خاطر اینکه دیروز خیلی خسته شدم و امروز از صبح از خواب بیدار شدم رفتم مدرسه و حالا مسابقات رو برگزار کردیم و واقعا خسته شدم. به خاطر همین که از مدرسه اومدم
از خستگی واقعا بیهوش شدم و نتونستم در طول روز فیلم برداری کنم. حالا بریم بیرون ببینیم چه چیز جالبی در انتظارمونه. و از من سوال پرسیدین که چرا دولت بقیه خونه های عشایری رو تخریب نکرده، با اینکه داخل زمین های عشایری بوده و مجوز ساخت نداشته. حتما به این سوال جواب میدم و امیدوارم تا پایان ویدیو با ما همراه باشید. چون از تازه از خواب بیدار شدم گفتم بیام حالا یه چند پیاده روی کنم، قدم بزنم و از این منظره زیبا لذت ببرم. یکی آتیش روشن کرده. جای برگار هم دیگه دارن زم میکنن و آتیش میزنن. صدای آب واقعا آرامش بخش. دمای الانم منفی 1 درجه سانتیگراده. زود برم که دوباره کلی هم اذیتم نکنه. دوستان حالا اعلام کردن آموزش پرورش که فردا به علت یخبندان زاده و این هوا به شدت سرده مدارس با تأخیر باز میشن. حالا هم چون هواشناسی اعلام کرده اومدم پتوی انداختم رو ماشین که شیشه و موتورش یخ نزنه یه وقت. واقعا هوا سرده. دوستان به بخش پرسش و پاسخ رسیدیم و قبل از اینکه به سوالات شما پاسخ بدم بگم واقعا هوا سرده و خواستم برم بیرون حالا ویدیو تهیه کنم، دیدم هوا به شدت سرده و قادر به انجام همچین کاری رو نیستم و دلم واسه اون بچه ها میسوزه که تو این هوای سرد مجبورن داخل چادر، داخل کوه یا بیابون مورد سوء استفاده قرار بگیرن تا از این طریق ویدیوهاشون بازدید بخوره. امیدوارم که والدینشون به این درک و فهم برسن که واقعا نمیشه تمام چیزها رو با پول خرید، مخصوصا سلامتی رو و اون تأثیرات بدی که روی ذهن بچه هاشون میذارن. از من پرسیدین که چرا بقیه خونه های سایر کانال های عشایری رو خراب نکردن. راستش حالا بگم اصلی ترین دلیلش خراب شدن لودر شهرداری بود. موقعی که میخواستن از گردنه جلوار عبور کنند ترمز لودر خراب میشه و قادر به رفتن به منطقه دودراه نمیشن و برمیگردن ولی دادستان گفته به همین
زودی، یعنی چند روز آینده بعد از اینکه هوا جمعتر بشه اون خونه ها رو خراب میکنن. حالا بازم شاید اکثرا چند نفری از بینندگان به من هجوم بیارن که داری حسودی میکنی و اگر جواز هم داشته باشن، مجوز ساخت و ساز هم داشته باشن، اون خونه ها رو خراب میکنن. خب من بهتون قول میدم که اگر مجوز ساخت و ساز داشته باشن خونه هاشون رو تخریب نمیکنن. زمین های کشاورزی مخصوص کشاورزی هستن و اگر متوجه شده باشین خونه هایی هم که خراب شده باشن، اون خانواده ها به غیر از وسایل خودشون اون طبیعت رو تمیز نکردن و طبیعت رو با همون بلوک ها و شن و سیمان رها کردن که این ضربه بدی به طبیعت میزنه. امیدوارم درک کنید چیزی دارم میگم. من نه طرفدار این دولتم و نه ضد آن. من هم خوبی های این دولت رو میگم و هم بدی هاش. سلام امران، این پل در محدوده اصفهان است. خب پلی که در ویدیوی قبلی به شما عزیزانشون دادم بین استان چهارمحال بختیاری و استان خوزستان هستش و نزدیک اصفهان نیست. بله، حالا یکی از خواننده های زن ایرانی حالا بدون حجاب و بدون داشتن روسری داشت خوانندگی میکرد که متاسفانه دولت اونو دستگیر میکنه و همشون داخل زندان. در تمام ویدیوهایی که توی کانالهای دیگر میبینم روی زمین میخوابند، از تخت استفاده نمی کنند، میز و صندلی در خانه استفاده نمی شود. اگه توجه هم کرده باشین، حالا شما خونه های واقعیشون رو ندیدین. خونه های واقعی مردم لور، طایفه لور خیلی بزرگ هستن، چون هنگام جشن عروسی و گرفتن مهمانی تعداد زیادی وارد اون خونه میشن و یکی از دلایلی که در اونجا میز و صندلی استفاده نمیشه به خاطر همین ازدحام جمعیته. داخلی خونه فکر کنید 100 نفر میشینن که واقعا تعداد زیادیه. حالا فکر کنید اگر میز و صندلی باشه واقعا گنجایش همچین نفراتی رو نداشت. دلیل دیگهش میتونه اینه، حالا من خودم رو مثال میزنم، وضعیت مالی به اون صورت نیست، به اون شکل نیست که واسه میز و صندلی هزینه کنیم و بیشتر پولمون رو صرف کارهای مهمتری میکنیم مثل پوشاک، خوراک و درمان. دلیل که دیگه‌ش هم اینه که ما به زمین، روی زمین نشستن عادت کردیم و حس میکنیم از زمین انرژی مثبتی بهمون وارد میشه. من الان روی زمین نشستم و از انرژی زمین واقعا حس مثبتی میگیرم. آیا در شهری که زندگی میکنید برف میبارد
یا فقط روی کوههای بلند؟ خب داخل این شهر هم برف میباره، ولی متاسفانه در این چند سال اخیر به خاطر تغییرات آب و هوایی مقدار بارش برف کاهش چشمگیری داشته. فکر کنید حدود چند سال پیش حدود 1 متر یا نزدیک 1 متر برف میبارید، ولی الان نه. الان شاید حدود 20 سانت یا نهایتا 30 سانتی متر برف میباره. داخل استان سالمال بختیاری شهرستان کوهرنگ بیشترین بارش برف رو داره، جوری که وقتی موقع زمستان راه‌های ارتباطی به بیشتر روستاهای شهرستان کوهرنگ تا مدت‌ها بسته است. و اگر تونستم حتما در آخر ویدیو کلیپی از بارش برف در شهرستان کوهرنگ واسه تون میذارم. اگر مردان میتوانند چند همسر داشته باشند، چرا زنان نمیتوانند چند شوهر داشته باشند؟ حالا این من کاری به دین ندارم. حالا دین زنها رو از این کار منع کردن. از لحاظ حالا فرهنگ خودمون بگم، حالا قبل از اسلام واقعا همچین کاری در ایران رواج نداشت. یعنی چند شوهری در ایران رواج نداشت، اصلا وجود نداشت، چون این به غیرت مردا برمیخورد و واقعا قابل تصور نیست که همسر خودتو با یک فرد دیگه شریک بشی. امران آیا تو هم زن دوم میگیری؟ نه بابا، نه. حالا چرا دخترها را یک طرف می نشانند و پسرها را طرف دیگر؟ واقعا نمیدونم، خودشون اینجوری خواستن و منم گفتم باش. من زیاد به حجاب اجباری و اون تعصبات افراطی واقعا پایبند نیستم و معتقد نیستم بهشون. میخواهم بدانم وقتی سند ازدواج را امضا میکنید قوانین به شما چی میگویند؟ وقتی ما سند ازدواج رو امضا میکنیم متعهد میشیم که به همسر خودمون پایبند باشیم، متعهد باشیم و در غیر این صورت موقع جدایی شوهر باید مبلغی رو به اون خانم همسر خودش به عنوان مهریه پرداخت کنه. حالا مهریه هم توسط یا شخص عروس یا داماد و یا توسط بزرگان یعنی ریش‌سفیدان تعیین میشه. چرا ازدواج اجباری وجود دارد؟ به خاطر نداشتن فرهنگ و سطح سواد بسیار پایین و اینکه هنوز فکر میکنند در گذشته زندگی میکنند و باید بچه‌های خودشون هم همونطور که خودشون زندگی کردن زندگی کنند. چرا بچه‌ها بعد از 13 سالگی مجبور به ازدواج میشوند؟ نه، مجبور نمیشن. طبق قانون بچه‌ها در سن 13 سالگی میتونن ازدواج کنن، ولی کسی اونها رو مجبور به این کار
نکردیم و خانواده ها میتونن از این امر جلوگیری کنن و خدا رو شکر طی چند سال اخیر کودک همسری به شدت کاهش پیدا کرده به خاطر سطح سواد بالا و وجود فضای مجازی. چند نوع اشایع در ایران وجود دارد. خب من یک ویدیو در این باره ساختم و گفتم چه اشایری داخل ایران زندگی میکنند. فکر کنم عنوان ویدیو هم این باشه: اشایر واقعی چه کسانی هستن و در کجا زندگی میکنن. این ویدیو رو پیدا کنید و نگاه کنید. آیا برای کودکان بدصفحه از کمک پزشکی دارید؟ بله، کمک پزشکی هم هست. آیا یک زن میتواند رانندگی کند؟ دوستان، حالا درست قانون ایران زیاد از خانم ها طرفداری نمیکنه، ولی اینقدر هم خانم ها محدودیت ندارن. خانم ها میتونن داخل ایران رئیس جمهور بشن، خانم ها میتونن وزیر بشن، نماینده مجلس داریم، وزیر کابینه داریم و خیلی از سمت ها توسط خانم ها اداره میشن. آیا کلیسا وجود دارد؟ بله، کلیسا داخل ایران هم وجود داره. این دوست عزیزمون خیلی سوال پرسیده و هر چقدر من دارم میرم پایین فقط سوال میخونم. حالا من بقیه سوالات سایر بینندگان رو بخونم بهتره که کسی از من ناراحت نشه. یک سوال: حداقل دستمزد در کشور شما چقدر است؟ به جرئت میتونم بهتون بگم حداقل دستمزد رو داخل ایران قشر معلمی دریافت میکنه. من خودم 7 سال سابقه دارم و وقتی اینو میگم باعث خنده خود من میشه. 7 سال سابقه کار دارم و حقوقم با نرخ دلار امروز حدوداً 8,700,000 تقسیم بر 74,000 $117 میشه. داخل ایران متاسفانه روز به روز تورم در حال افزایشه و بیشتر میشه. مثلا در یک ماه پیش هر دلار 60,000 تومان بود، ولی الان هر دلار 74,000 تومان هستش. این تورم یعنی جوانهای داخل ایران هر روز دارن از آرزوهاشون دورتر و دورتر میشن. سلام عمران، آیا اجداد شما اشاعر بودن؟ بله، حالا اجداد من اجداد حسین پور ها، طایفه حسین پور که الان دارین کانال هاشون هم مشاهده میکنید، از استان خوزستان بودن. مسجد سلیمون با خاطر دعوایی که کرده بودن، جنگی که راه افتاده بود، آواره میشن و به شهر اصفهان میرن و از داخل شهر اصفهان دوباره دعوا میکنن و از اونجا هم دوباره آواره میشن و میرن
حالا یک منطقه دیگه به نام زلاله. اونجا هم دعوا میکنن و دوباره آواره میشن میرن منطقه دودرا. حالا داخل منطقه دودرا باز دعوا میکنن بین خودشون و بعضی از اونا به سمت سردشت نقل مکان میکنن. این طایفه کلا دنبال دعواست. چیزی هم که خواستم بگم، حالا من چند تا کانالی رو چه دیدم و کامنت ها رو چه خوندم میگفتم وای چه خانواده خوب و با شخصیتی. این خانواده ها در واقع عامل بدبختی خیلی ها بودن، عامل کشته شدن خیلی ها در منطقه سردشت و سایر استان ها بودن. چه بهتون قول میدم اون کانال ها رو با مدرک افشا میکنم و بهتون ثابت میکنم که این کانال ها حقیقت ندارن. این چند روزم که گفتم حالا چند تا کانال میخوام بگم، حالا دنبال مدرکم، چون میدونم بعضی از شما باور نمیکنید. آیا گردشگران زن هنگام ورود به ایران باید موهای خود را بپوشانند؟ بله، باید موهای خودشون رو بپوشونن، ولی به اون صورت هم نمیخواد. به صورت فرمالیته یا روسری بنداز رو موهات و بیا ایران. آیا میدانید چرا مردم عشایر که در سایر کانال ها میبینم خانه هایشان طبقه بالا ندارند؟ خب چون خونه های اصلیشون رو ندیدیم و فکر میکنین این خونه های واقعیشونه. اینو که گفتیم یاد یه خانواده افتادم که خونه ای که در کانالشون دیده میشه یه خونه ساده است، ولی خونه ای که دارن، خونه واقعی، یک خونه سه طبقه ای هستش که واقعا بسیار بزرگ و مذلله. خب دوستان، هوا به شدت سرده، مواظب خودتون باشین. امیدوارم هر کجای جهان هستین یک زندگی شاد، موفق و پیروزی داشته باشین. دوستتون دارم و خدا نگهدار. شیشه بغل آن را تا یک